طبق قرار بانک ملی تاجیکستان و با تغییر در قانونگذاری این کشور، صرافی ها بسته شدند و ادامه کار آنها از جانب قانونگذاری تاجیکستان جنایت دانسته می شود. در پی بسته شدن صرافی ها صدها نفر کارمندان نقطه مبادله اسعار حالا بیکار ماندند. در صورت ادامه دادن کارشان آنها همچون جنایتکار بازداشت و به جزای انتظامی کشیده می شوند. حالا ما می رویم ببینیم که آنهایی که کارشان را در پی دیگرگونی قانون از دست دادند چه حال و احوال دارند. شغلی که 20 سال منبع درآمد اصلی خانواده باباخان رحیموف بود اکنون با تغییر در قانونگذاری تاجیکستان جنایت دانسته می شود. باباخان رحیموف مردی 43 ساله ساکن شهر دوشنبه مثل قریب 2000 نفر دیگر پس از قرار بانک ملی در صرافیخانه خود را بسته است. بانک ملی تاجیکستان پس از بالا رفتن قرب دلار در برابر سامانی قرار کرد صرافی‌ها بسته شوند و ساکنان تنها در بانک‌ها اسعار خارجی خود را عوض نمایند. همه شب و روزی که مثال زمستان های کار با کار دیگر گذاشتن همه را اقلا ای ماه اپریل مای مثال بکار میکردن با ما وازمینی مثال نمی آورد. نه تنها با ما مثال با بسیاری ها یک بار مثال در فصل مثال بکاری نه زمستان همه قریب بکاری های خیلی در زمستان در ما کاری های خیلی مشکل نه که مثال پس سر کن ممکنه مشکل دارند. ذخیره مثال پس انداز کردن هم مشکل تر باشه. به هر حال اگر آدم کوشش کنه مثال کاری حلال بکنه خداوند شاید مشکل را آسان میکنه. هنگامی که صرافیخانه باباخان رحیموف فعالیت قانونی داشت او در تأمین 8 فرزندش عذاب نمیکشید. اجاره پولی را با مبلغ 800 سامانی هر ماه پرداخت و حتی برای صاحب خانه شخصی شدن مبلغ ذخیره میکرد. دوامی بیش از 2 ماه بیکاری مبلغ‌های ذخیره‌اش را صرف کرده است. نمی‌داند که فردا او را چه انتظار است. هر کم مشکلاتی خودش و خدای آدم می‌دانم. ما الحمدلله شکرانه میکنم تنوسیت های من نمینولم. انشاءالله مشکلات پس سر میکنم. امیدوارم ای پروردگار. پس از بسته شدن صرافی ها که بانک ملی تاجیکستان در بالا رفتن قرب اسعار آنها را متهم می‌دانست دیگرگونی مثبت رخ نداد. نرخ $1 از 5 تا 9 سامانی افزوده بازار سیاهی تبادل اسعار خارجی پیدا شد. جلب میکنه که دلار گیرن یا مثلا دلار خرن یا دلار فروشن میتونن که فرشویتیان برای که حاضی هم سامونیش هم فرشوش دیگه هم وای برای که من او هفته مایده کرده بودم برای بانک ای بانک قرض اومد سامونی دادن و اومد دلار فرشوی دادن هم ولی چیکار ها مثلا سر آدم سراسما سری راه میبره و میکنن ایران میشود. هرچند برخی از ساکنان از بسته شدن صرافی‌ها خوشنود نیستند، برخی دیگر به عوض کردن اسعار خارجی در بانک‌ها برتری می‌دهند. برای که بانک خاک نیست. آزاد می‌رفتم مثلا میدان می‌کردم می‌برمادم. انا دست به دست مقصد باوری نبود. انا خوبش هم دمان هم خیلی بده. همین وقت دولتی بودم مبادله اسعار بودن تو کار می‌کردم. همش یک بود فرق نبود. 50 درهم فرق میکرد یا یک سوم فرق میکرد همین اومد گوییم قریب یک خیلی بودن. همین وقتی که حوزی برهم دادن همین تاجیکستان دیروز بانک همینی نظر به اگرینز بانک 5 سوم 4 سوم فرق میکنه. برای میفورم که همش یک خیلی باشن برای خلقم زور نبیاده. به دردی باباخان رحیموف بحث‌های خوب بودن بانک یا صرافی دوای نمیبخشد. برای او مهم پیدا کردن کار است تا روزگار خانواده اش را پیش برد. او را تصمیم های پارلمان برای تغییر قانون در مورد شدیدتر کردن جزا برای مبادله اسعار نگران کرده است.